ریفلکس اسید یه بیماری شایعه که در اون احساس سوزش در قفسه سینه رو تجربه می‌کنید که اونو به عنوان سوزش سر دل میشناسید. این وضعیت میتونه هضم غذاها رو دشوارتر کنه و ممکنه باعث گلودرد مزمن به همراه درد شدید و حالت تهوع بشه. مخصوصاً این اتفاق میتونه موقع خواب رخ بده. معده به طور طبیعی اسیدی بسیار قوی داره که برای تجزیه و هضم غذاها ضروریه. درست بالای معده و پایین لوله غذا یه دریچه کوچیک از جنس ماهیچه وجود داره که وقتی غذا میخورید باز میشه و اجازه ورود غذا به معده رو میده و در بقیه وقتها محکم فشرده میشه و نمیذاره اسید معده از لوله بالا بره و به گلو برسه. ولی در بعضی افراد این دریچه ضعیف و سست میشه و کاملا بسته نمیشه و این باعث میشه اسید معده فرصت بالا اومدن از لوله غذا رو داشته باشه و ممکنه ایجاد سوزش در قفسه سینه بکنه، مخصوصاً موقع دراز کشیدن. و در این حالت مایعات ترش معده به گلو میرسن و باعث التهاب، گلودرد و جمع شدن مخاط موقع بیدار شدن از خواب میشن و همین موارد ایجاد سرفه میکنه. مطالعات و تجربه شخصی به ما نشون داده که ریفلکس اسید در اصل به دلیل اندازه نبودن اسید در معده به وجود میاد. pH اسید معده به طور طبیعی بین 1 تا 3 هست و بسیار اسیدیه. ولی اگه pH بالای 4 بره و قلیایی تر بشه، دریچه بالای معده شل میشه و اسید میتونه از اون عبور کنه و اگه ریفلکس اسید درمان نشه میتونه منجر به زخم، آسیب و ایجاد بافت اسکار در لوله غذایی بشه و به مرور این التهاب میتونه زمینه‌ساز ایجاد سرطان گلو بشه. در واقع آخرین کاری که ممکنه انجام بدید مصرف داروهای ضد اسیده، ولی این دارو pH معده رو بالا میبره و اسید معده ضعیفتر میشه و به مرور ریفلکس اسید بدتر میشه. در این ویدئو میخوام 5 ماده رو بررسی کنم که pH معده رو تنظیم میکنن و به مرور باعث توقف ریفلکس اسید میشن. اولین مورد بتائین هیدروکلورایده به همراه آنزیم گوارشی پپسین. این مکمل کمک میکنه که به طور ریشه‌ای ریفلکس اسید متوقف بشه. برای استفاده از این مکمل قبل از هر وعده غذایی بسته به نیاز 1 تا 3 کپسول 1300 میلی گرم مصرف بشه. این مکمل pH معده رو اسیدی میکنه، هضم غذا رو بهتر میکنه و دریچه بالای معده رو سفت‌تر میکنه و باعث میشه ریفلکس اسید رخ نده. این روال رو 2-3 روز امتحان کنید و در صورت نیاز دوز دارو رو بیشتر کنید تا زمانی که احساس بهتری کنید. طی چند هفته استفاده به مرور اسید معده دوباره بازسازی میشه و سیستم گوارشی به طور طبیعی شروع به کار میکنه. دومین مورد زنجبیله. ریفلکس اسید میتونه بسیار دردناک و ناراحت کننده باشه، به خصوص زمانی که سعی میکنید هنگام شب بخوابید و این حالت شما رو بیدار نگه میداره. برای اینکه سوزش سر دل سریع رفع بشه میتونید مقداری زنجبیل بجوید. زنجبیل حاوی ترکیبات فنلی قوی است که میتونه بافت‌های لوله غذا و پوشش معده رو تسکین بده.
و التهاب ناشی از اسید رو کاهش بده. زنجبیل هزاران ساله که به عنوان تسکین دهنده دستگاه گوارش، حالت تهوع و ریفلکس اسید و سوء هاضمه مصرف میشه. برای جلوگیری از ریفلکس اسید مقداری از اونو با هر وعده غذایی بجوید و اگه نمیتونید تندی اونو تحمل کنید، اون رو داخل کپسول بریزید و مصرف کنید. سومین مورد پروبیوتیک هاست. پروبیوتیک ها باکتری ها و مخمرهای مفیدی هستند که در روده بزرگ زندگی می کنند و به هضم غذا کمک می کنند. اونها همچنین انتقال دهنده های عصبی مانند استیل کولین رو برای مغزتون می سازن. این همون چیزیه که ما اونو محور مغز روده می نامیم و روده رو به عنوان مغز دوم می شناسیم. با ساخت استیل کولین، این میکروب ها با تحریک اعصاب دریچه بالای معده حرکات اونو بهتر می کنن. اگه تعداد زیادی میکروب مفید در روده‌تون زندگی میکنه، احتمال این که به ریفلکس اسید، سوء هاضمه، زخم، گاستریت و بیماری‌های خود ایمنی دچار بشید خیلی کمتر میشه و در کل تمام بدن رو بهبود میبخشه. و یادتون نره که خیلی از داروها به خصوص آنتیبیوتیک ها این باکتری های مفید رو نابود میکنن و همین منجر به ریفلکس اسید میشه. پس میتونید روزانه مقداری غذاهای تخمیر شده استفاده کنید تا باکتری های مفید بدنتون بیشتر بشه. غذاهایی مثل کیمچی، کلم ترش، کفیر و ترشی های طبیعی. چهارمین مورد سرکه سیبه. این ماده شناخته شده ترین داروی طبیعی برای درمان سوء هاضمه، سوزش سر دل و مشکلات گوارشیه. کافیه که یک قاشق غذاخوری سرکه سیب ارگانیک و تصفیه نشده رو با آب مخلوط کنید و اونو قبل از هر وعده غذایی میل کنید. و برای اینکه دندونهاتون آسیب نبینه میتونید اونو با نی بنوشید. سرکه حاوی اسید استیکه که به اصلاح pH معده کمک میکنه. همچنین هضم غذا رو بهتر میکنه و جلوی ریفلکس اسید رو میگیره. همچنین اسید استیک به سلولهای روده بزرگ کمک میکنه و انرژی اونا رو تأمین میکنه و سبب بهبود جذب ویتامین ها و مواد غذایی از طریق روده میشه. درسته که سرکه سیب یکی از مؤثرترین درمان ها برای ریفلکس اسیده، ولی اگه در شرایطی هستید که در گلو یا لوله غذا التهاب دارید، بهتره که از پودر سرکه سیب و به صورت کپسول استفاده کنید و قبل از هر وعده غذایی میتونید 2 الی 3 کپسول مصرف کنید. پنجمین مورد زینک کارنوزینه. زینک یا همان روی یک ماده معدنی ضروریه که بدن از اون برای التیام بافت‌ها به ویژه سلول‌های داخل بدن استفاده میکنه. ژاپنی‌ها ترکیبی شفابخش به نام زینک کارنوزین ساختن که 30 ساله برای درمان زخم معده از اون استفاده میشه. این دارو برای التیام هر گونه التهاب یا زخم در لوله غذا، معده یا روده بسیار عالی عمل میکنه. مکانیزم این ماده به این صورتی که با برگردوندن سد مخاطی محافظ در روده و کل سیستم گوارشی به بهبود و ترمیم اون کمک میکنه و به طور کلی فلز روی از رشد بیش از حد میکروب‌های مضر در معده جلوگیری میکنه. شما میتونید روزانه 75 میلی گرم زینک کارنوزین مصرف کنید و یادتون نره که منبع طبیعی روی
صدف، گوشت قرمز و دانه‌های کدو تنبله. در ادامه مواردی رو بررسی می‌کنیم که میتونن برای توقف دائمی ریفلکس اسید مفید باشن. کمی موضوع ریشه‌ای تر بررسی می‌کنیم. علت اصلی ریفلکس اسید کمبود کلراید و پتاسیمه و برای ایجاد سطوح سالم اسید معده به مقدار کافی مواد معدنی نیازه. مورد دیگه سطح بالای استرسه. استرس مانع آرامش میشه و بخشی از سیستم عصبی رو مختل میکنه و به دنبال اون ممکنه دریچه بالای معده نتونه درست عمل کنه و کاملا بسته بشه. مورد بعدی داروهای ضد اسیده. درسته که این داروها برای کمک به این مشکل شما ساخته شدن، ولی به مرور این داروها اسید معده رو خنثی میکنن و باعث بدتر شدن ریفلکس اسید میشن. مورد بعدی باکتری هلیکوباکتر پیلوریه. اگه پوشش معده‌تون آسیب دیده باشه ممکنه به این باکتری آلوده بشید. این باکتری برای بقای خودش اسید معده رو کاهش میده و باعث مشکلات ریفلکس اسید میشه. مورد بعدی مصرف غلات و روغن‌های گیاهیه. غلات تصفیه شده حاوی گلوتن هستند که پوشش معده رو تحریک میکنه. همچنین اگه سابقه مصرف آنتیبیوتیک یا سایر داروهای مسکن رو دارید، این رو بدونید که ممکنه این داروها به لایه مخاطی رودتون آسیب بزنن و باکتری های مفید بدنتون رو نابود کنن که در نهایت میتونه منجر به ریفلکس اسید بشه. پس برای توقف ریفلکس اسید موارد زیر رو حتما انجام بدید. 1. مصرف داروهای ضد اسید رو متوقف کنید و به جای اون قبل از هر وعده غذایی بتائین هیدروکلوراید یا سرکه سیب استفاده کنید. این مواد به طور طبیعی هضم رو بهبود میدن و دریچه رو قوی میکنن. در نهایت ریفلکس اسید متوقف میشه و با تنظیم پی اچ معده جذب املاح و ویتامین ها رو بیشتر میکنه. 2. سعی کنید خودتون رو به مصرف کلم خام عادت بدید یا جایگزین اون به نام کلم ترش رو استفاده کنید. کلم سرشار از گلوتامین، کلروفیل و ویتامین C که به بهبود پوشش معده، مری و روده کمک میکنه. 3. از روغن‌های حیوانی تغذیه شده با علف و تخم مرغ محلی و روغن زیتون استفاده کنید و بقیه روغن‌ها رو از زندگیتون حذف کنید و به غذاهاتون انواع نمک‌های طبیعی رو اضافه کنید. 4. سعی کنید سطح پتاسیم بدنتون در حد مناسبی باشه، چون که باعث فعال شدن سلول‌های تولید اسید میشه. منابع طبیعی پتاسیم در گیاهانی مثل سبزیجات برگدار، چغندر، کدو حلوایی، کلم بروکسل و ماهی آزاد وجود داره. 5. اگه هر صبح 1 لیوان آب معدنی گازدار بنوشید، به دستگاه گوارشتون کمک میکنه هیدراته بشه و باعث بهبود اسیدیته معده میشه. 6. تا زمان بهبود کامل ریفلکس اسید از مصرف قهوه و چای خودداری کنید یا لااقل مقدار اونها رو کاهش بدید. 7. استرس بیش از حد سیستم عصبی شما رو تحریک میکنه. پس با کنترل استرس و افزایش خواب طی شب به مرور سیستم گوارشیتون بهتر میشه.
همچنین مصرف غذاهای پروبیوتیک میتونه به شما در مدیریت استرستون کمک کنه و باعث بهبود کلی سیستم گوارشیتون بشه. براتون آرزوی سلامتی، ثروت و شادی دارم. روزگارتون خوش.